اینک ما قرار داریم در خوجند این کانال و بلاگی نو اویدی دو اویدی سیاحی پیادگی می باشد و خواستم در نمایش اول شما رو به یکی از شهرهای عجیبی کشور ما دعوت نمایم. رفتیم دوستان. اینک دوستان خوش آمدید به استقلال و امروز 5 مکان یا جایهایی که ما توصیه می‌کنیم که حتما در شهر استقلال آن را گذر کنید، دیده کنید و رفت. Times like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. دوستان چون به شهر استقلال آمدید حتما از چنین بیناها دیدن نماید. یعنی من توصیه داده می شود این بیناهای عجایب شهر استقلال بهوده شهر استقلال را هم برای بینایی و کوههای این شهر را شویцарии خرد هم مینامند. ما ادامه میدیم. یکی از چنین بیناهای عجایب این قصر فرهنگ و آثارخانه موزه شهر استقلال. اساس یکی از قصه ها اگر شما شب و روزی نوروز به شهر تشریف آورید و از این نقطه که حالا ما ایستادیم به خانه فرهنگ نگرید، اولین نور آفتاب به آنجا می‌فراید. این چیز را شما مشاهده کرده می‌توانید.
ҳоло мо ҳаракат мекунем ба яке аз кӯлҳои аҷиб, кӯли аҷиб фотоло мебинед. ҳоло як ҷои аҷиб дидем. аз дур фикр кардем ки ғор бошад, лекин чун наздик шудем, инҷо ба фикрам пештара шояд даромади яке аз сехҳои завод бошад. ва ана инҷо девору роҳ ҳаст. ин албатта шӯхӣ буд, это була шутка. хайр, дар идома наведа роем. аҷибаш дар он будааст ки инҷо дар вақташ ҳоҷатхона будааст. касе ҷуръат кунад, метавонад ана ба ин зинаҳо барояд. اینجا باشد مکتب و چون بازم میشود ما اندک راه گمزده شدیم، به فکرم آمدیم و حالا از نو به راه برمیگردیم و باوری داریم ما تا اون کل صحت سلامت رسیده میرویم. از بازاری مرکزی شهر استقلال تا این مکان ما 1 ساعت و 22 دقیقه راه گشتیم. خطا نکنم این تخمین 5 کیلومتر است و حالا باوری دارم به این مقصد رسیدیم. در است مکان عجیب است. بفرمایید و از نگفته نماند از این آب نوشیدن را توصیه نمیدهیم. ما و ما نیز توصیه ندادند. منظره دیدیم کبوتران پرواز دارند یا و خود جای ایستگاه نیافته ایستادند. شاید سبب در آن باشد که جای آنها در این نزدیکی ها باشد. این چین این نهال درختی عجیبی را دیدیم که چون می نماید که گویا یکی از ریشه های او از بین سنگ ها برآمدند. عجیب. این نمود زینه عجیب دریافتیم. شاید برای گویم آنهایی که اینجا شاید کارهای لابراتوری میگذارند، شاید برای آنها باشد. شاید برای شعبه های علاهیده‌ای که با این کل سر و کار دارند.
ما چی رو به نظر نگرفتیم گرمی باید با خود آب داشته باشد. یک خطاگی ما آن است که ما با خود آب هم نگرفتیم. این برای آینده ما درس می شود. البته ما با پایان نرفتیم، به بالا آمدیم، چون در اسکرین شات می بینیم درجه حرارت تلفن سخت بلند شد و allakay ثبت ناممکن شده از تلفن. ما به سوی باز یکی از کلهای شهر استقلال روان می شویم. البته نه همه آن چیزی که به نقشه گرفته بودیم خواستیم امکان نشان دادن شده ایستاده است، ولی تا حد امکان البته حرکت میکنیم باز یک دو مکان منزل رو با هم دیده باشیم. دوستان این بود آخرین نقطه که تا من امروز توانستم بیایم. البته افسوس نمیخوریم، هرچند نه همه نقطه هایی که به نقشه گرفته بودم اون رو براتون نشان داد توانستم. البته عیب داریم، به خطاگی ها راه دادم، شاید بعضی چیز رو به نقشه نگرفتم، لیکن همه این باز دوچم میکنه تا دفعه آینده باز نیست ویدیوی خوبتر بهتر برای شما ساخته باشیم. و تا بازدید دوستان میروم با به دیگر شهر یا ناحیه که پیاده اون رو گذاشته ممکن است. یعنی اساس این ویدیو در آن است که شما اون نقطه مکان منزل هایی که در ویدیو میبینید شما میتونید پیاده گذاشته باشید. یعنی اون جاهایی که از شهر ناقدر دورند با بودجتی اندک شما میتونید اون رو گذاشته باشید، از خود کرده باشید. به شهر افسانوی استقلال مینداری رحمت میگوییم و سفر رو ادامه میدهیم.